دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من. به ما درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابه. الحمدلله و صلات و سلام علی رسول الله. دوستان عزیز، امید خوب خوش سرحال باشین. در روز 19 ماه مبارک رمضان قرار داریم. افطاری باران رحمت به یکی از مساجدها در منطقه چهارقلعه وزیرآباد آوردیم. انشاءالله که برای روزه‌داران به توزیع میکنیم. عزیزان گرانقدر، اگر شما میخواین که افطاری در دهه آخر آماده کنین، ما در خدمت شما هستیم. کوشش کنین، چون دهه آخر از پاداش و اجر عظیم برخوردار است. کوشش کنیم ما شما که این دهه از پیش ما همونطور رایگان نره. انشاءالله ما در خدمت شما هستیم. شما جریان توزیع افطاری را از طریق باران رحمت تماشا کنین. جهان سپاس از تمام عزیزان که ما را کمک کردن. نامشان اکثریتشان در یادم نیست که الله متعال کل شما را مزد مزید پاداش جزیل نصیب کنه. و السلام علیکم و رحمت الله. خود را اجابت می کنم، مانی طلب کن. آنچه می خواهی مهیا کردنش با من. بیا قبل از وقوع مرگ روشن کن حسابت را. بیاور نیک و بد را جمع منها کردنش با من. چو خوردی روزی امروز ما را شکر نعمت کن. غم فردا مخور هرگز که فردا خوردنت با من. الله اکبر، الله، الله اکبر، الله، الله اکبر، الله، الله اکبر، الله. به قرآن آیه رحمت فراوان است ای انسان. بخوان این آیه را تفسیر و معنا کردنش با من. اگر عمری گناه کردی مشو نومید تو از رحمت. تو توبه نامه را بنویس و امضا کردنش با من. دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من. به ما درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را. بیا یک لحظه با ما باش، پیدا کردنش با من. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. دلت را خانه ما کن، مصفا کردنش با من. به ما درد دل افشا کن، مداوا کردنش با من. اگر گم کرده ای دل کلید استجابت را. بیا یک لحظه با ما باش، پیدا کردنش با من.
بیفشان قطره اشک که من هستم خریدارش. بیاور قطره اخلاص و دریا کردنش با من. به من گو حاجت خود را اجابت می کنم، مانی طلب کن آنچه می خواهی مهیا.